براءة المسلمین من عمل المشرکین. براءة المسلمین من عمل المشرکین. براءة المسلمین من عمل المشرکین. براءة المسلمین من عمل یا ایها المسلمون غزه شده غرق خون. یا ایها المسلمون غزه شده غرق خون. نصر من الله و فتح قریب. نصر من الله و فتح قریب. مرگ بر آمریکای مردم فریب. مرگ بر آمریکای مردم فریب. نصر من الله و فتح قریب. مرگ بر آمریکای مردم فریب. نصر من الله و فتح قریب. این سخن جاوید روح خداست. این سخن جاوید روح خداست. ام الفساد قرن ما آمریکاست. ام الفساد قرن ما آمریکاست. این سخن جاوید روح خداست. ام الفساد قرن ما آمریکاست. همه با هم مرگ بر آمریکا. مرگ بر آمریکا. مرگ بر اسرائیل. مرگ بر اسرائیل. مرگ بر اسرائیل. همینک توجه شما را به سخنرانی